سلام، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام خلاصه یک کتابی رو بهتون بگم که میاد راجع به ذات انسان صحبت میکنه، هم از قسمت بدش هم از قسمت خوبش. در واقع نگاه نویسنده که خیلی هم جوان هست، یعنی متولد 67 و کتاب به شدت بسیار بسیار قوی رو نوشته، این هستش که چرا ما خودمون رو یا دیگران رو بد میدونیم، چرا ما اعتقاد داریم که ذات انسان بده. این رو میاد از چند نگاه بهش میپردازه. میاد میگه که مثلا ادیان چجوری بودن توی عصرهای مختلف و حکومت‌ها شاید دلیل اصلیش باشه که انقدر ما نگاهمون نسبت به هم نوع خودمون یا انسان‌های کشور دیگه، ادیان دیگه، شهرهای دیگه بد و منفیه. با من همراه باشین، ادامه‌شو با هم میریم. خب خیلی خوش برگشتین. با هم میخوایم بریم خلاصه این کتاب باحال رو بخونیم و ببینیم چیه. من دلتون نخواد نوت برداری کردم که قسمت‌های مهمش رو از قلم نندازم و یه خلاصه نویسی واسه خودم کردم. نویسنده ابتدای کتاب میاد میگه که 3 تا شخصیت نام میبره. میگه آقای آدولف هیتلر، آقای روزولت و آقای استالین یه اشتراک خیلی کلی با هم داشتن. حالا فکر میکنین اون اشتراک چیه؟ بگین. منم مثل شما شاید فکر میکردم که اشتراک اینا احتمالاً این هستش که 3 تا از رهبران جنگ جهانی دوم بودن و اینا با هم نزاع داشتن و حالا میجنگیدن. اما ایشون میاد از یک کتابی نام میبره و میگه این 3 نفر عاشق یک ایدئولوژی یا یک کتابی شدن که داخل اون کتاب ایدئولوژی بوده که این کتابه هست اسمش روانشناسی توده ها. و این روانشناسی توده ها میاد توضیح میده که آقا اگر یک جامعه یا یک حکومت یا بهتر بگم بر اساس اون کتاب توده های مردم اگر به بحران بخورن، اگر به جنگ بخورن، باعث میشه که اینا به ذات واقعی خودشون برگردن و شروع کنن همدیگر رو کشتن و تجاوز کردن و کلن حکومت رو از هم بپاشونن. این ساختاری بود که هیتلر هم استفاده کرد برای اینکه توی جنگ جهانی دوم وقتی که فرانسه رو فتح کرد، حمله های هوایی رو توسط لوفتوافه که ارتش هوایی آلمان بود انجام بده و وقتی که کلا به انگلستان یا بهتر بگم به لندن حمله کرد و کلی آدم رو کشت، به این نتیجه رسید که خب الان اینا میریزن همدیگه رو لت و پار میکنن، داغون میکنن، اصلا احتیاجی نداره که من میخوام کاری بکنم. اما نتیجه‌ای که گرفت کاملا نتیجه عکس بود. یعنی مردم انگلیس خیلی خیلی متحدتر شدن، همدلتر شدن، باعث شد میزان جرم و جنایت خیلی کم بشه، مصرف الکل بیاد پایین و حتی خودکشی هم کم بشه. پس با این نتیجه میاد یه نتیجه گیری خیلی کوچیک انجام میده و میگه که شاید کتاب اشتباه بوده. بعد میاد یه سری مثال دیگه میزنه. مثلا میگه مردم نیویورک زمانی که 11 سپتامبر اون حملات هوایی انجام میشه و یک سری هواپیما میخورن به برجای دوقلو و اونو فرو میریزن، خب اصلا مشهور بودن به این که مردم خیلی مغرور، خودخواه، خودپسند، نجات پرستین. و جالبه میاد اونجا توضیح میده که آقا اصلا این شکلی نبوده، اینا واسه این که فقط یک نفر رو برن از زیر آوار بیرون بکشن و زنده بیرون بکشنش، حاضر بودن از جون خودشون هم بگذرن. پس بازم میاد میگه که آقا ما ذات واقعیمون احتمالاً حتی تو شرایط خیلی بحرانی یا تو شرایط جنگی یا تو شرایطی که واقعا یه حادثه خیلی عظیم پیش اومده، خیلی ما رو متحدتر میکنه تا اینکه خیلی ما رو برگردونه به ذات شرور خیلی فلان بیسار اینجوری. نه خالص. حتی یه مثال دیگه هم میزنه در رابطه با اینکه یه تحقیق دانشگاه دلور روی 700 تا کیس انجام میده و میاد میگه که آقا این 700 تا کیس بر اساس بلایای طبیعی بوده، یعنی جاهایی که زلزله اومده، سونامی اومده، سیل اومده یا همچین چیزه، آتش فشانی رخ داده. و یه نتیجه گیری خیلی جالب میکنه. نتیجه گیری جالبش چیه؟ این که میبینه تمام این اتفاقات که رخ داده، اتفاقا مردم خیلی خیلی میزان خشونتشون، میزان جنگ طلبیشون، میزان این که بخوان خیلی خودخواه باشن کمتر شده. باز هم ایشون میاد یک مثالی رو میزنه از
اتفاق ناگوار سال 2005 طوفان کاترینا و میاد اعلام میکنه که آقا زمانی که این اتفاق رخ داد فرماندار شهر میاد میگه که وای بدبخت شدیم، الان مردم میریزن، همه میکشن، میخورن، میبرن، از این چیزا. اما نکته جالب اینجاست که وقتی که روانشناسا و جامعه شناسا بعد از پایان حالا طوفان، وقتی که یه خورده رسیدگی بهتر شد، میان یه تحقیق میکنن و تو اون تایمی که این طوفان بوده و این در واقع اتفاق ناگوار افتاده بود بررسی میکنن، میبینن که مردم اتفاق خیلی با هم همدلتر شده بودن، خیلی نزدیکتر شده بودن به هم. حتی اگر هم کسی میرفتش توی مغازی دزدی بکنه، واقعا نمیرفت دزدی بکنه، میرفتش که اون رو برداره تا خانواده خودش و هم نوع خودش رو زنده نگه داره. حتی پلیس ها هم کمک میکردن که به افراد فقیر و بیخانمان هم اون میزان غذا یا اون میزان در واقع وسایل بهداشتی برسه. و باز اینجا میاد نتیجه‌گیری میکنه، میگه آقا چرا واقعا همچین نگاهی نسبت به آدم ها هستش که وقتی فکر میکنن توی شرایط بحرانی قرار میگیرن، چرا فکر میکنن خشونت بیشتر میشه، چرا فکر میکنن خودخواهی بیشتر میشه. و مثال آخری که ایشون میزنه، میگه یک در واقع سوژه‌ای رو داشته رد میشده، کیف پولش از پشت جیبش از قصد میفته، ولی این اتفاقی بوده که تنظیم نشده باشه و افراد پشت سر یه دوربین مخفی هم بوده فیلم میگرفته و به این نتیجه رسیده که از مثلا 50 نفر 37 نفر این کیف پول رو به صاحبش برگردوندن، حتی کیف هم باز نکردن، یعنی تا دیدن افتاده سریع رفتن پسش دادن. ولی باز هم اینجا ما یه سری منتقدینی داریم که میگن این کار هم به نوعی خودنمایی هستش و همش نمایشیه. حالا اینکه نمایشی هستش یا نه رو میریم ادامه کتاب ببینیم واقعا اینطور هست یا نه. نویسنده توی ادامه کتاب میگه ما 2 عامل بدبختی بزرگی داریم توی جامعه خودمون. 1 اخبار، 2 داستان. میگه اخبار باعث بدبختی ماست، یعنی تمام اتفاقات ناگواری یا چیزهایی که وجود داره یا باعث میشه ما بخونیم یا نسبت به هم شک بکنیم یا نسبت به هم نوع خودمون شک بکنیم واقعا از اخبار میاد. یه مثال خیلی جالب میزنه، میگه که تا حالا دیدین که یه تیتر خیلی معمولی، یک خبر خیلی معمولی توی خبر فوری مثلا بزنن؟ نه، مثلا نمیزنن آره امروز خیلی اروپا حالش خوب بوده، همه چی اوکیه، مثلا مردم دارن در صلح و سازش با هم زندگی میکنن. نه، اما خیلی علاقه دارن به تیترهای شگفت انگیز. اما این شگفت انگیز در واقع به معنی دیگه تیترهای فاجعه بار معنی میشه. یعنی شما اخبار راجع به جنگ فلانجا، جنگ شد، این به اون حمله کرد، انقدر آدم مرد، انقدر بچه مرد، انقدر فلان مرد، و میاد میگه اخبار مثل یه نوسیبو هست. نوسیبو چیه؟ نوسیبو اثر منفی دارونما میشه نوسیبو. یعنی به فرض مثال من یک دکتری هستم و به شما میگم آقا این قند رو بخور، این توش مثلا یک قرصی هست که اصلا بهینه شده و شما این قند رو میخوری و به خاطر اینکه باور میکنی این قنده، هیچ چیز خاصی توش نیست، ولی به خاطر اینکه باور میکنی واقعا یه اثر مثبتی روت میذاره، شما یک اثر دارونما رو تو بدن خودت ایجاد میکنی و خودت به خود میگی خب من بهتر میشم، این قرصی که داده دکتره خیلی حالم بهتر میشه. حالا نوسیبو عکس اینه، یعنی اون اثری که رو شما میذاره یه اثر خیلی منفیه. اون اثری که رو شما میذاره در واقع همون قنده است، هیچ چیز ماورایی توش نیست، ولی این نوسیبو وارد خون توی رگ‌های جامعه میشه و باعث بدبختی و شرارت و حال بد و یعنی مودتون میاد پایین، حالتون همش بد میشه. این خبر مثلا فلانجا رو میخونین، خبر فلانجا رو میخونین و این فقط و فقط باعث حال بدیتون میشه تا حال خوبیتون. اما موضوع بعدی راجع به داستان‌ها هستش. نویسنده در کنار اخبار میگه داستان‌ها هم خیلی کمک کرده که ما فکر کنیم ذات درونیمون پر از شرارته، همه مردم خیلی بدن. و میاد یه مثال میزنه، میگه سال 1900 و مثلا این سال مثلا 1960 1963 کتابی اومد بیرون به اسم سالار مگس‌ها. این کتاب رو لطفاً با کتاب خرمگس اشتباه نگیرین. نکته جالب این کتاب این هستش که از روی این کتاب 3 فیلم ساخته شده و 2 سریال. یه سریال که احتمالاً الهام بخش هستش و شما همتون احتمالاً دیدنش، لاست هست
که چندین سال قبل ساخته شد و خیلی سر صدا کرد و سریالی که به تازگی یعنی تازه تر درست شده سریال یلو جکت هست. شما اگر این سریال ها رو ببینید تقریبا متوجه اون بعد اصلی کتاب میشین. اما نکته جالبتر این که این کتاب خیلی هم مورد تحسین قرار گرفت و جایزه نوبل هم برد. اما نویسنده خودش هم شاید کرده بود به این نتیجه رسیده بود که نکنه واقعا درست باشه، نکنه مثلا یه مشت بچه اگه برن یه جای قانون رو سرشون نباشه یا حکومت رو سرشون نباشه باعث بشه که اینا به خوی وحشیگریشون برگردن. توی همین جستجوها، تحقیقهایی که داشت میکرد به یک گزارشی برخورد سال 1966 که اتفاقا این داستان واقعی بود و یه تصویر رمان خیالی نبود. یه هواپیما توی اقیانوس آرام سقوط میکنه و توی این هواپیما بیشترشون بچه بودن و این بچه ها حدود 15 ماه با هم کنار میان و سر میکنن تا آخر پیداشون میکنن. و نکته خیلی جالبتر وقتی با اینا مصاحبه میکردن توی گزارش لحاظ شده بود، گفته بودن که ما قانون اول که گذاشتیم هیچ وقت با هم دعوا نکنیم. و نویسنده میاد یه استدلالی میگیره و میگه خب این الان واقعیته و اون کتابه یه تصویر خیالی بود، ولی چرا به اون انقدر بال و پر داده شد و این گزارش اصلا بهش پرداخته نشد، در صورتی که این گزارش نشون میده خود بچه‌ها بدون هیچ حکومتی، بدون هیچ قانونی که بالا سرشون باشه دست و پاشون رو ببنده، قل و زنجیرشون کنه، تونستن خیلی راحت 15 ماه در کنار هم زندگی کنن و زنده بمونن و این خیلی جالب بود. در ادامه یه خورده چالش این کتاب بیشتر میشه. در ادامه نویسنده میاد میگه که خب شاید هم این مورد فقط یه مورد استثناء بوده، یعنی شاید همچین اتفاقی اصلا رخ نداده، یا اگر مشابهش دوباره رخ بده، چون میدونین اگر بخوان از لحاظ علمی یک موضوع رو بررسی بکنن باید قابل تکرار باشه، یعنی یک آزمایشی که تکرار پذیر باشه و میاد میگه خب شاید این استثناء بوده. بریم ببینیم اصلا داستان چی بوده که یه همچین طرز فکری رو انداخته توی سر مثلا یک فردی به اسم آقای ویلیام گولدینگ که کتاب مثلا سالار مگس ها رو نوشته و خیلی جالبه. میاد بیس داستان رو میبینه، میاد بیس داستان رو بررسی میکنه و میگه از صدها سال قبل مردم راجع به این فکر میکردن، حالا فیلسوف ها، که انسان ذاتش واقعا خوبه یا بده و این نکته رو میان بررسی میکنن. اما قرن 17 یک فیلسوفی به اسم آقای توماس هابز اومد و یه نظریه رو مطرح کرد که گفتش آقا ذات ما آدم ها شرارته، اگه یه چوب حکومت و قانون رو سرمون نباشه ما به قهقرای نابودی میریم و شروع میکنیم به هم تجاوز کردن و همدیگر رو میکشیم و اصلا هیچ چیزی تمدن شکل نمیگیره، تا ابد هم انسان ها میخوان با هم بجنگن. حالا بریم ببینیم واقعا این درست هست یا نه. نویسندم میاد یه بررسی ریزی انجام میده، میبینه که آره تمام تحقیقات و گزارشاتی که من دارم میخونم داره نشون میده که آقای هابز داره درست میگه و میاد اون تحقیقات و گزارش‌ها رو بررسی میکنه، میبینه که به چه شکلی رفته جلو که به این نتیجه رسیدن حرف هابز درسته. یکی از تحقیقاتی که مطالعه میکنن ایشون برای شخص آمریکایی دانشمند انسانشناس آمریکایی بوده به اسم آقای ناپل اون چانگون. ایشون رو یک قبیله بدوی، بهتره بگم بدوی آمازون، یه بررسی رو انجام دادن و به این نتیجه رسیدن که آقا اینا خیلی خشنن. یه کتابم ایشون تألیف کردن، نوشتن به اسم مردم خشن و توش میگن اینا اصلا به خاطر اینکه هیچ قانونی ندارن، تمدن ندارن، اینا فقط دارن همدیگر رو میکشن و پر از خشونتن و همش بزن و بکوب و بکش و از این چیزا. این رو داشته باشین. اون آقای هابز هم که بالاتر بهتون گفتم رو داشته باشین. سال 2011 روانشناسی به اسم آقای استیون پینکر میاد یک کتابی رو مینویسه به اسم فرشتگان بهتر ذات ما و داخل این کتاب میگه که آقا من رفتم یه سری قبر رو کندم زمانی که تمدن به شکل متمدنانه و مردم یک جانشین نبودن، تمدنی وجود نداشته، حکومتی نبوده، قانونی نبوده، از کل مردم جهان
یا حالا از اون قبرهای خیلی قدیمی که کندنشون 14% آدم‌ها بر اساس یک ضربه و یک جراحت کشته شدن. و میاد ایشون استنباط میکنه، میگه در عصر فعلی ما حدود فقط 1% بر اساس نزاع و دعوا و جنگ و خشونت از بین رفتن. و این استدلال آقای پینکر هم داشته باشین. حالا نویسنده میاد یه بررسی میکنه، میگه به نظر درست در میاد، اینا هم دیدگاهی هابزو دارن میگن، ولی بذار یه خورده موشکافی کنم. میره اون قبیله‌ای که به اسم یانومامی بوده توی آمازون رو بررسی میکنه، میگه که آقا این قبیله‌ای که شما الان بررسی کردی، آقای چانگون رفته یه کتاب هم نوشته مردم خشمگین که کلی هم پرفروش شده، کلی هم جامعه شناسا گفتن به به چه چقدر خوب گفتی. این باگ داره، این حفره داره. حالا حفرش کجاست؟ زمانی که آقای چانگون رفته از اینها گزارش تهیه بکنه و بررسیشون بکنه لحاظ جامعه شناسی، این رو توی کتابشون ذکر نکردن، اما این قبیله اون سال با مردم بدبستون داشتن، کلی کشاورز میرفته اونجا، کلی کارهای مختلف میکنن، یعنی با تمدن در ارتباط بودن. پس نمیشه لزوما به این معنی که اینا تمدن نداشتن بهشون گفتش که آقا شما بی تمدنین پس واسه همین خشونت میکنین. ضمن اینکه آقای چانگون بهشون قمه و تبر و شمشیر داده بوده، یعنی بهشون اینا رو داده بوده و گفته بوده که چقدر اینا خشنن، اینا فلان میکنن بیسار میکنن. این گزارش آقای چانگون یه دید خیلی قشنگی به نویسنده میده که بذار راجع پینکرم یه تحقیقی بکنم. میره یه تحقیقی میکنه، میبینه که از 21 قبری که کنده 20 تای اینها اصلا برای زمانیه که انسان یک جانشین شده، یعنی دارای یک تمدن شده و آدم‌ها کوچنشین نبودن که از هم جدا بشن و برن. پس اون موقع تمدن بوده. آره، این گروهی که کلی همدیگر رو با چاقو و با حالا اون ابزارهای بدوی همدیگر رو زدن کشتن، اصلا میتونه هم چیزی نباشه. یعنی میاد استنباط میکنه، میگه شاید حیوانات وحشی این کارو کردن. این رو تا اینجا داشته باشین. نویسنده میاد میگه که آقا پس من نگاه آقای چانگون رو نمیتونم بپذیرم و احتمالاً غلطه. به این فکر میکنن که شاید نظر آقای چانگون سوگیری داشته، یعنی اصلا به یه سمتی رفته که اصلا یه مردمان رو نشون بده و ضمن این که اصلا این قبیله نماد خوبی واسه کل بشریت نیستن که اینا بشن نماد کل انسانهای توی دنیا. این یک مورد. آقای پینکر هم میان میگن که آقا این قبرایی که شما 21 کندی 20 اصلا برای زمانیه که انسان‌ها یک جانشین شدن، پس تمدن داشتن، پس این هم ربطی پیدا نمی‌کنه و چه واقعا تضمینی وجود داره که این افرادی که کشته شدن حتما همدیگر رو کشتن، شاید یه حیوان وحشی حمله کرد اینا رو کشته. این هم پس از این قضایا. اما یه خورده برمیگره عقب‌تر، به این فکر میکنه بحث بقا و تکامل چطور به پیش رفته و چطور انسان‌ها تکامل یافته شدن. ایشون میاد نظریه آقای داروین رو بررسی میکنه و میگه که نظریه داروین میگه که موجوداتی که تطبیق پذیرتر بودن و قدرت بیشتری داشتن میان و قدرت رو به دست میگیرن و احتمال اینکه بیشتر طول عمر کنن یا بیشتر زنده بمونن یا بقاشون بیشتر باشه هست. اما راجع به انسان‌ها چی؟ ایشون میاد راجع به انسان‌هایی که یک جانشین، یعنی قبل از اینکه یک جانشین بشن، یعنی حدود قبل از 10,000 سال پیش که مردم اومدن یک جانشین شدن و تمدن‌ها رو شکل دادن، اومد بررسی کرد، دید که آقا یک سری انسان شناس و یک سری باستان شناس اینا چطور می‌بینن قضیه رو. وقتی بررسی میکنه میبینه که آثاری که برای 10,000 سال پیش هست رو وقتی نگاه میکنه به این نتیجه میرسه که آقا این آثار بهترین روش که بتونیم بررسیش کنیم چیه؟ نقاشی روی دیوار، بریم هنرشون رو ببینیم چی گفتن. وقتی تمام اونها رو چک میکنه میبینه هیچ اثری از این که انسانها همدیگه رو کشتن وجود نداره. نشون میده که انسانها حمله کردن، یک موجود رو شکار کردن، ولی از هم نوعی خودشون نگفته. ضمن این که سوای از اون بر اساس یافته‌های انسانشناس‌ها میاد میبینه که اون زمان که انسان‌ها یا آدم‌ها یک جانشین نشده بودن و کوچ می‌کردن، اینا شروع می‌کردن با هم حمله می‌کردن، شکار می‌کردن و یک
تقسیم قدرت به صورت مساوات وجود داشته و حتی وقتی این دوتا به هم میرسیدن هم با هم تطبیق پیدا میکردن، ادغام میشدن و یک جامعه بزرگتر رو برای خودشون درست میکردن و باز هم میرفتن جلوتر. نکته خیلی جالبی که نویسنده بهش میرسه این هستش که اگر انسان‌ها به این شکل بودن پس اون خشونت و درگیری ها از کجا اومده؟ اما نظریه داروین رو ایشون میاد یه نقدی بهش وارد میکنه، میگه که انسان‌ها بر اساس اینکه قدرتمندتر بودن بقای بیشتری پیدا نمی‌کردن. انسان‌ها بر اساس اینکه تطبیق بیشتری داشتن و کار گروهی و همکاری بیشتری انجام میدادن بقای بیشتری پیدا می‌کردن. اون انسان‌ها اگه یکم استعداد داشتن احتمالاً بچه‌های بیشتری می‌داشتن، میتونستن بیشتر زنده بمونن. سوای از این داستان ایشون به یک مورد خیلی جالب اشاره میکنه که شاید برای ماها یه خورده جذاب نباشه، ولی میگه دقت کردین صورت ما خیلی لطیفتر شده، خیلی صافتر شده نسبت به اجداد ما. ایشون یه اشاره خیلی جالبی هم میکنه روی ما انسان‌ها. میگه طبیعت انگار اصلا دوست داشته انسان‌هایی که تطبیق پذیری بیشتری داشتن رو نگه داره، انگار بقای اونها رو به سمتی ببره که به زیبایی سوق پیدا میکنه. یعنی چی؟ میاد میگه اجداد ما صورتهای خیلی قلمبه سلمبه تری داشتن، ما صورتهای صافتری داریم، ما صورتهای زیباتری داریم، ما انگار مثل یک توله سگی هستیم که خودمون رو رام کردیم. مثالی که میزنه مثال خیلی جالبیه و حتی میاد میگه تنها موجودی که سفیدی چشماش رو به هم نوع خودش نشون میده انسانه. من وقتی اولین بار اینو خوندم اصلا تعجب کردم و گفتم نه. بعد وقتی رفتم یکم جستجو کردم بله، هیچ موجودی سفیدی چشماش رو نشون نمیده و انگار این سفیدی چشما رو نشون دادن حس اینه که به من اطمینان داشته باش. شما تو هیچ موجودی نمیبینید سفیدی چشماش رو بخواد به شما نشون بده و این رنگ هم انگار خود طبیعت یه ساختاری درست کرده که انسان رو به این سمت ببره. سوای از این نشون میده که انسان‌ها وقتی در کنار هم هستن هوش بیشتری به خرج میدن، یعنی انگار دارای هوش بیشتره. مثلا احتمالا شما شنیدین که برین استورم رو شنیدین، اصطلاحی هستش که چند نفر میشینن راجع به یک موضوع صحبت میکنن، اصطلاحاً به معنی طوفان فکریه. یعنی من ایده میدم، اون ایده میده و خیلی جالبه شما وقتی که اون جلسه تموم میشه هر کسی از نقطه نظر خودش میگه باعث میشه انگار یک نتیجه و یه ریزالت خیلی بهتری بگیره و این برمیگره به این استنباط ایشون که میگه هوش ماها وقتی که در کنار هم هستیم بهتر کار میکنه و انگار بیشتره. حالا موضوع چیه؟ موضوع اینه که با این تعریفی که الان متوجه شدیم احتمالاً نظر هابز اشتباهه، ولی چی شده که اصلا هابز میاد همچین نظری رو اعلام میکنه و افراد پشت سر اون میدونن و این رو هی تکرار میکنن و به جایزه میدن و کلی تعریف و تمجید میکنن ازش. خیلی جالب بدونین که 100 سال بعد از هابز فیلسوفی به اسم روسو میاد دقیقاً عکس این نظریه رو بهش میپردازه و میگه ذات انسان‌ها خوبه. انسان‌ها در نهایت ذات خوبی دارن. در 99% مواقع نه تنها کار خوب بلکه بهترین کارشون رو انجام میدن. ولی چرا این بهش پرداخته نشده؟ چرا مثل هابز بقیه خیلی بهش توجه نکردن؟ بریم ادامه داستان رو ببینیم چی میشه. امیدوارم تا اینجای خلاصه کتاب خسته نشده باشید. بریم ببینیم ادامه داستان چی شد که اصلا آدم‌ها به سمت خشونت سوق پیدا کردن یا یک سری فیلسوف مثل هابز به این نتیجه رسیدن که آدم‌ها خیلی خشنن. برگردیم به دوره‌ای که حدود 10,000 سال پیش، یعنی زمانی که تقریباً عصر پایان یخبندان بود و مردم آروم آروم داشتن یک جا نشین می‌شدن. خب تصور کنیم مردمی که همش کوچ می‌کردن، نه مالی داشتن، نه خونه‌ای داشتن، نه فضایی داشتن که مثلا یه سری زمین‌های کشاورزی بخوان بکارن و بگن اینا مال ماست، یعنی هیچ مال و اموالی نداشتن. و اینکه اگر کسی تو اون جمع میخواستش که اعمال قدرت بکنه و بگه من رئیسم،
خب احتمالاً کل اون جمع این رو شرمش میکردن و یه جوری برخورد میکردن که سوش میکردن که طرف خجالت بکشه و کلا دست از این کار برداره. واسه همین دارم میگم خیلی مساوات بیشتری بود. اما بعدش چه اتفاقی رخ میده؟ انسان شروع میکنه به یک جانشینی، شروع میکنه یه منطقه، یه زمین رو گرفتن. آروم آروم اون افرادی که دیگه توی سفر بودن، تو کوچ بودن، نمیتونستن از قدرت زورشون استفاده کنن، میان چند تا جنگجو پیدا میکنن. جنگجوها رو دور خودشون جمع میکنن و میگن ما رئیسیم و اگه کسی حرف بزنه من میکشمش. و شروع میکنن آروم آروم قدرت خودشون رو افزایش دادن. همین تمدنی که حالا شکل گرفته باعث خشونت بیشتری میشه. چرا؟ چون من الان مال و اموال دارم، من زمین دارم، من کلی کشتزار دارم، که در حالی که من فقط میرفتم از اینجا به اونجا اینا رو نداشتم. حالا من میتونم اعمال قدرت بکنم. خیلی جالبه، نویسنده یک جمله خیلی زیبا به کار میبره توی کتاب که من عیناً براتون نقل قولش میکنم. میگه آدم‌ها از جهان وطن‌های سرگردون به بیگانه هراسان بی‌اعتماد تبدیل شدن. خیلی جملهش جالبه. پس یه بار بیاین از اول دوباره بررسی کنیم. انسان‌ها همش در حال رفت آمد بودن، هیچ جای خاصی رو به عنوان ملک نداشتن، ساکن جای خاصی نبودن، مزرعه خاصی نداشتن، شکار میکردن برای بقا و زنده موندن و از اینجا به اونجا میرفتن واسه اینکه سرما بوده و سعی میکردن هی جاشون تغییر بدن تا محیط بهتری واسه زنده موندن پیدا کنن. بعد از اواخر عصر یخبندان 10,000 سال پیش حدوداً آدم ها شروع میکنن به دسته همون افراد کوچنشین شروع میکنن دسته یه جا ساکن شدن و این دسته یه جا ساکن شدن باعث میشه زمین پیدا کنن، مال و اموال پیدا کنن، برای خودشون یک خونه ای رو درست بکنن و این بهشون حس تعلق میده. در کنار این توی این افراد که همیشه هم وجود داره یک سری افراد قدرت طلبتر میان و به ازای اون ساختاری که داشتن یک سری جنگجوی قوی رو دور خودشون جمع میکنن و این تعدادش بیشتر میشه. رئیس قبیله بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر میشه، تبدیل میشه به یه حکومت و ما امروز حکومت‌هایی رو میبینیم بر اساس همون فکت، بر اساس همون حقیقت و امروز میلیون ها ارتش دارن، تانک دارن، هلیکوپتر دارن و زمانی نیستش که مثل قدیم اگه یه نفر میخواست اعمال قدرت بکنه همه سوش میکردن و اون خجالت میکشید و میگه خب باشه من قدرت نمیگه، همه برابریم. امروز اگه شما بخواین به شکل انتقاد بکنین یا بخواین توییت بزنین، بخواین پست بذارین، میان میگیرنتون یا با تانک از روتون رد میشه. به همین قشنگی. بریم ادامه داستان. خب ما تا اینجا راجع به این قضیه صحبت کردیم که احتمالاً دیدگاه هابز اشتباهه با این مثال هایی که حالا نویسنده میاره و احتمالاً انسان ها اتفاقاً تمدن یا حکومت ها یا قوانین باعث میشه که حالشون بدتر بشه، خشونتشون بیشتر بشه، در صورتی که وقتی در کنار هم بودن به مساوات حالشون بهتر بود. این دیدگاه کمونیستی نیست، یعنی اصلا بحث من بحث سیاسی نیست، الان یک بعد اجتماعی جامعه شناسی هستش که انگار نشون میده وقتی انسان‌ها تو وضعیت‌های بحرانی در کنار هم قرار میگیرن یا زمانی که نیاز به کمک داره هم نوعش، انگار اون خوی واقعی که خوی خوبشون هم هست تازه میاد بیرون، نه خوی شرارت بارشون. اما نویسنده میگه که با این اوصاف هولوکاست رو ما چجوری باید توجیهش بکنیم؟ مگه میشه؟ اگه انسان‌ها انقدر واقعا به هم نوع خودشون اهمیت میدن چطور هولوکاست ایجاد شد؟ میاد یه بررسی میکنه راجع به این قضیه و میگه که من پاسخ به این سوال رو از روانشناسان متفقین پیدا کردم. توی جنگ جهانی دوم میاد بررسی میکنه، میبینه که سربازان آلمانی، حالا ورماخت یا SS، خیلی بیشتر از سربازان متفقین مؤثر واقع میشدن، خیلی جدیتر میجنگیدن، خیلی بهتر میجنگیدن، خیلی توانمندتر بودن
و وقتی بررسی میکنه میبینه که تو نگاه اول روانشناسا نوشتن که خب اینها تحت تاثیر ایدئولوژی هیتلر قرار گرفتن، ولی وقتی عمیق‌تر میره گزارش‌های بعدی رو میخونه متوجه میشه که نه، آلمانی‌ها به شدت همدلی داشتن، دوست و رفیق بودن. این رو اون سرگردشون، سرهنگشون، فرماندهشون اینو میدونستن و توی اون اردوگاهشون، پایگاهشون شروع میکردن روابط دوستانه ایجاد کردن. همین باعث میشده خود آلمانی ها حس همدلی بیشتری به هم پیدا بکنن. خیلی جالبه. و وقتی میاد هولوکاست رو بررسی میکنه میگه آیا بر این اساس باز هم میشه گفتش هولوکاست یک سری افرادی که همدلی داشتن انجام بدن؟ پاسخش متاسفانه بله هست. و میاد میگه همدلی یه حسیه که تو افرادی که نزدیکت بهت هستن رو خیلی خوب میتونی بهشون حس رو ابراز بکنی، خانوادت، دوستات، عزیزات، آشنایانت. و یه مثال خیلی جالب میزنه، مثل یک لنز دوربین زوم هست که تو وقتی این زوم رو میچرخونی فوکال یا فاصله کانونیت میاد جلو، تو جلوتر رو با وضوح بیشتری میتونی ببینی ولی دید وسیعت رو از دست میدی. و فقط آدم هایی که هم فکر تو یا هم نژاد تو هستن یا هم عقیده تو هستن یا هم دین و هم کیش و هم آیین تو هستن یا هم میهن تو هستن رو میبینی و باقی آدم ها انگار محو میشن. شاید فکر کنید همدلی مثل یه شمشیر دولبه باشه که وقتی بحث مرگ و زندگی باشه کلن انسان برمیگرده به ذات واقعیش، خشن میشه، حاضر واسه مرگ و زندگی پا رو اخلاقیاتش بذاره و همه رو نابود کنه، ولی در عمل اینطور نیست. یه مثال خیلی جالبی میزنه نویسنده، میگه توی جنگ جهانی دوم آمریکایی میخواستن برن یه جزیره خیلی کوچیک رو بگیرن و اون جزیره کوچیک مثلا با یه گردان 300 نفره بودن داشتن میرفتن بگیرن. یه سرهنگی بوده به اسم آقای ساموئل مارشال که این آقا وقتی میره از دست ژاپنی این جزیره در بیاره که ژاپنی احتمالاً مثلا 50 نفر 40 نفر بودن شکست میخوره و سربازاش وقتی عقب نشینی میکنن خیلی بی‌طرفانه میره باشون صحبت میکنه و ازشون میپرسه چند نفر شما شلیک کردین و خیلی جالب از اون 300 نفر 36 نفر کلن اسلحه به دست گرفتن و تیر زدن و تعجب میکنه که چرا واقعا همچین اتفاقی افتاده. نویسنده میاد یه مثال خیلی جالب دیگه میزنه، میگه سربازای انگلیسی توی جنگ جهانی دوم 75%شون با بمب و مین کشته شدن، نه تیرهای آلمانی ها. و این هم خیلی تأمل برانگیزه که آدما وقتی واقعا توی یک جنگ و نزاع با هم درگیر میشن ما فکر میکنیم خب الان میکشیم، کشتن خیلی راحته، چیزی که توی سریال مثلا گیم آف ترونز نشون داده که راحت آدم میکشی، ولی در عمل واقعا اینطور نیست. آدم کشی واقعا اینطور نیست. مثال آخری که ایشون میزنه توی جنگ جهانی اول هست که کریسمس 1914 سربازانی که این جبهه انگلیسی‌ها بودن این جبهه آلمانیا بودن اسلحه هاشون رو میذارن کنار و شروع میکنن با هم مشروب خوردن و انقدر با هم صمیمی میشن که حتی یعنی خود مثلا فرمانده هاشون هم بهشون گفتن اعدام میشین، مثلا توبیخ میشین، اصلا کاری نداشتن، مثلا کریسمس ما میخوایم خوشحال باشیم. کلا جنگ و گشتن کنار با هم شروع کردن اشغال کردن و خیلی جالبه که توی خیلی خاطرات که میخونین مثلا این سرباز انگلیسی گفته که ببین اگه ما حتی مجبور شدیم حمله کنیم هم اگه من به تو برخوردم به تو شلیک نمی کنم. و این حس همدردی که شاید خیلی ها فکر کنن توی موارد خیلی خاص باعث میشه که آدم ها خشونتشون بیشتر بشه، حس کاملا غلطیه. خب همونطور که متوجه شدین تا تمدن بزرگی شکل نگرفت جنگ بزرگی هم رخ نداد. این هم که آدما تا وقتی که از تمدن خارج میشن وحشی میشن یه باور کاملا اشتباه بود. یه مثال دیگه میخوام براتون بزنم از جنگ واترلو که
نیروی فرانسوی نشسته بودن و حدود 90% سربازان سرنیزه های خیلی تیزشون و بلندشون رو سر اسلحه ها زده بودن و خیلی جالبه که فقط 1% آدم هایی که تو اون جنگ کشته شدن با سرنیزه ها کشته شدن. و نویسنده میاد میگه بین مثلا تفنگ و چاقو، کشتن با چاقو خیلی سخت تره واسه آدم ها بخوان هم نوع خودشون رو بکشن. بین بمب و اسلحه، بمب براشون راحت تره به خاطر اینکه نمیبینن هم نوع خودشون کشته شده. پس ما آدما ذاتاً بد نیستیم. اگه این موضوع رو بپذیریم به نظرم میشه جامعه خیلی بهتری داشتش. در کنار این نشون میده نویسنده که یک سری مجرمین یا یک سری از ما آدم ها وقتی که جرمی انجام میدیم میریم تو زندان، ما رو معمولا تو یک سلول انفرادی میذارن و اجازه نمیدن با جمع باشیم. برعکسش توی نروژ زندانی هست به اسم هالدن که احتمالاً تصاویرش رو دیدین. یک زندان هتل، تلویزیونی که هوشمند راحت گرفت. این پاسخ رو چون خود نویسنده این زندان رفته، پاسخ رو رئیس زندان میده با یک سوال. میپرسه که تو حاضری با یک زندانی که از هالدن خارج شده بعداً همسایه بشی یا یک زندانی که توی امریکا بوده؟ و نویسنده خودش اذعان میکنه که خب جواب خیلی واضحه، با یه فردی تو هالدن بوده. و رئیس زندان میاد میگه ما به جای اینکه خشونت رو ترویج بدیم میایم و حس مسئولیت پذیری رو توی زندانیا به وجود میاریم تا کم کم یاد بگیرن مسئولیت پذیری چی هستش. در مجموع شاید بهتر باشه که این باور رو از ذهنمون پاک بکنیم که طرفداران یا کسانی که عقیده دارن به این دین یا به این باور یا مال این کشورن یا مال این شهرن بدن. به نظرم اگر این رو از ذهنمون پاک کنیم خیلی قشنگ‌تر خواهد شد و شاید باید یه مکسی بکنیم، سیستم آموزش پرورشمون رو تغییر بدیم، شاید سیستم فکری خودمون رو باید تغییر بدیم. نمیدونم از کجا باید شروع کنیم، ولی احساس میکنم ما آدما بر اساس این فکر خیلی میتونیم قشنگتر در کنار هم زندگی بکنیم. این خلاصه بود از کتاب آدمی یک تاریخ نوید بخش که به شدت کتاب جذابی بود، از آقای روتخر برخمان، نویسنده جوان هلندی که امیدوارم لذتشو برده باشین. اگر کتابی دوست دارین براتون خلاصه بکنم برام کامنت کنین، سعی میکنم حتما این کار انجام بدم. مرسی.